غریب انسان مدد دا یتیمو کفالت تل کوي پمینا مینا دا احساس خیر بنسد توزیع 3,150,000 افغانی پول نقد برای 300 یتیم در ولایت کابل. 300 یتیم بعد از سروی کامل و دقیق از طرف مؤسسه خیریه احساس من حیث مستحق شناسایی و برایشان پول نقد توزیع گردید. این در حالی است که مؤسسه خیریه احساس بیش از 2000 یتیم را در سراسر کشور تحت کفالت قرار داده است و ماهوار نیازمندی‌های خوراکی، تعلیمی و البسه‌شان را مهیا می‌کند. احساس قوی‌ترین مرجع حمایت از ایتام در افغانستان. پکلا پر راز کیږي د سبب د جنت تل کوي پمینا مینا دای حساس خیا بنسد تل کوي پمینا مینا دای حساس خیا بنسد دای حساس خیا بنسد د غریب انسان مدد دا یتیمو کفالت تل کوي پمینا مینا دای حساس خیا بنسد تل کوي پمینا مینا دای حساس خیا بنسد دای حساس خیا بنسد زمغرون غریبانا دی بیوزل افغانانا زمغرون غریبانا دی بیوزل افغانانا خدایا تو پر مهربان شي